سبزی خزه تکه شعری است کوتاه از محمد رضا شفیعی کدکنی میم سرشک که در 17 آوریل 1976 در آکسفورد سروده شده. سبزی خزه. شوخ چشمی خزه رودخانه را فریب می دهد که می روم ولی نمی رود. سالها و سالهاست. رودخانه بارها رنگ خون گرفته در سپیده دم. سبزی خزه همچنان بر آبها رهاست. می نماید این که می روم ولی نمی رود، همچنان به جاست. رودخانه صخره را ربود و برد، لیک سبزی خزه می نماید این که می روم ولی نمی رود، ایستاده مثل اژدهاست. رودخانه را فریب می دهد سالها و سالها و سالهاست.